سلام، ممنون که به من وقت دادید. سوال خوبیه. همونطور که میدونید خیلی سخت شده ردیابی نفت خامی که از ایران خارج میشه. ما به نفتکش ها و کشتی هایی که خارج میشن از ایران نگاه میکنیم تا ببینیم اون اطلاعاتی رو که این کشتی ها به ما میدن چی هست و بر اساس اون بریم جلو. این کاریه که ما در همه دنیا انجام میدیم. در مورد ایران ما خب میدونیم که اونها کشتی ها جی پی اسشون رو خاموش میکنن، اما صادرات رو در بخشایی میتونیم نگاه بکنیم. اما میریم سراغ ته این داستان، یعنی جایی که تخلیه داره انجام میشه و اینکه میبینیم کدوم کشورها دارن نفت وارد میکنن و نگاه میکنیم کشتی هایی که وارد اونجا میشن برای تخلیه. بنابراین به نوعی تأخیر وجود داره در مورد اطلاعاتی که ما در مورد ایران میدیم، اما در کل اطلاعاتمون رو میتونیم بگیم که نسبتاً دقیق هست. از طرفی هم ایران میگه که در بازار سیاه به انواع مختلف نفت میفروشه. چقدر این رو شما مد نظر قرار دادید؟ مثلا نفتی که قاچاق از شاید بعضی از مبادی زمینی مبادله میشه. وقتی ما به صادرات نفت ایران نگاه میکنیم، ما به صورت خاص فقط اون نفتی رو که از طریق دریا ایران داره صادر میکنه بررسی میکنیم. میدونیم که میزان خیلی کمی از طریق مرزهای زمینی انجام میشه. بنابراین ما میتونیم ببینیم که در چه جایی کشتی ها اون چه رو که ما بهش میگیم روند کشتی به کشتی رو انجام میشن و اون اینطوریه که یک کشتی از یک مقطعی بارگیری میکنه نفت رو و بعد میره وسط دریا، اونجا کشتی به کشتی اون نفت منتقل کشتی دیگه میشه. ما باید این قطعات این پازل رو کنار همدیگه بذاریم تا در نهایت بفهمیم که آیا این از طرف ایران بوده یا نبوده و از این طریق پیگیری اون چیزی که در بازار سیاه فروخته میشه انجام میدیم. آقای بوس، گفتید که نفتی که به کشورهای خریدار میرسه رو ردیابی میکنید. میشه فهمید که کدوم کشورها هنوز مشتریهای اصلی نفت ایران هستند؟ بله قطعاً. تا همین اواخر یا اوایل سال میدیدیم که نفت ایران به هند میره. برخی مواقع میدیدیم که ایران به ترکیه نفت میفرسته، اما حالا متوقف شده. الان تنها کشوری که ما میبینیم که به صورت خاص داره نفت ایران رو میگیره چین هست. و با توجه به مشکلاتی که کرونا ایجاد کرده ممکنه که کار و همینطور اشباع بازار نفت کار از این هم سخت‌تر بشه به ایران، در حقیقت به همون رقم صفر برسه، یعنی صادرات نفت ایران به صفر نزدیک بشه. چین هنوز داره نفت خام میخره. بنابراین ما در طول ماه گذشته در خرید نفت چین حتی افزایش زیادی هم دیدیم. اونها الان دلیل خوبی هم دارن برای اینکه قیمت کاهش پیدا کرده و بذارن ذخیره بکنن و میبینیم که اونها دارن این کار رو الان انجام میدن چینی ها. اما در طول سال همینطور دیدیم که نفت ایران به رزروارهای دولتی چین هم میرن. بنابراین فکر میکنم تا زمانی که چین خرید بکنه از ایران، ایران هم همچنان بهشون صادر خواهد کرد. اونها از بقیه بازار به نظر میرسه که وضعیت بهتری دارن چینی ها و هنوز هم تمایل به خرید درشون وجود داره. الکس بوس، مدیر بخش تحقیق شرکت داده‌های انرژی کپلر، ممنونم.